درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز بهبافت. امروز در خدمتتونم با پارت دوم و پایانی از آموزش بسیار زیبای رانر طرح قو که یک کار خاص و یک در واقع فیل بافی بسیار زیبایی هم بودش. بریم با هم دیگه این آموزش زیبا رو داشته باشیم. لینک آموزش اول رو، ویدیوی اول رو در دیسکریپشن براتون قرار میدم، میتونید مراجعه کنید و از ابتدای ویدیو با من همراه باشید. اطلاعات درباره نرخ بافتمون هم در ویدیوی اول گفته شده. شما به هر اندازه‌ای هم که دوست داشته باشید میتونید این کار رو کوچیک‌تر، بزرگتر، دیگه طبق سلیقه خودتون اون رو بافت بزنید. بریم برای دیدن این ویدیو. ممنون میشم که قبل از اون ویدیو رو لایک کنید و سابسکرایب هم یادتون نره و لطفاً ویدیوها رو فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. خب دوستان، همونطور که توی ویدیوی قبلی دیدیم، ما پایان رج 19 هم توی ویدیوی قبلی دیدیم. حالا توی این ویدیو ادامه بافت رو با هم آموزش میبینیم. خب در ادامه بافتمون حالا 2 زنجیره میزنیم و کار رو میچرخونیم. بافت رو ما میخوایم تکرار کنیم دوستان تا اون اندازه‌ای که میخوایم رانرمون بشه و بعدش این موتیف قو رو به ادامش اضافه کنیم. و این الگویی که گفته میشه 2 رج هست که این 2 رج رو تکرار میکنیم. خب کار رو چرخوندم، میام توی همین فضا 2 تا پایه بلند میبافم، روی پایه 1 پایه بلند. به این ترتیب اینجا 4 تا پایه من بافتم و 2 زنجیره میزنم. یک فضا رو رها میکنم، میام روی پایه بعد، 1 پایه بلند در فضا، 2 پایه بلند میبافم، روی پایه 1 پایه بلند. به این ترتیب باز 4 تا پایه کنار هم دارم. ادامه میدم. 2 زنجیره میزنم، این فضا رها میشه، میام روی پایه بعد، 1 پایه بلند در فضا، 2 پایه بلند روی پایه، 1 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره. این الگو رو تا آخر رج تکرار میکنم. 1 فضا رها میشه، روی پایه 1 پایه بلند در فضا، 2 پایه بلند میبافم، روی پایه 1 پایه بلند و 2 زنجیره. ببینید این شکل بافتمون هستش. اون رو ادامه میدم و کامل میکنم تا پایان رج. به این صورت این الگو رو تکرار کردم. به آخر رج که رسیدم 1 فضا رها میشه، روی پایه 1 پایه بلند و در فضای آخر که همون فضای 4 زنجیره‌ای هست 2 پایه بلند میبافم و 2 زنجیره رها میشه، روی زنجیره سوم 1 پایه بلند هم اینجا میبافم. عذر میخوام که اینجا هم همون 4 تا پایه بلند رو داشته باشم. برای شروع رج بعدی 4 زنجیره میزنم. ببینید دوستان این یه نکته است. این سمت بافت رو که شروع میکنم 2 زنجیره میزنم، کار رو میچرخونم، ادامه میدم. این سمت چپ هم همون 4 تا زنجیره رو میزنم و کار رو میچرخونم. 2 تا پایه رها میشه، روی پایه بعد 1 پایه بلند میبافم، در فضا 2 پایه بلند، روی اولین پایه 1 پایه بلند. به این ترتیب اینجا من باز 4 تا پایه بلند رو بافت زدم. 2 زنجیره میزنم. ادامه میدم. 2 پایه رها، روی پایه بعد 1 پایه بلند در فضا، 2 پایه بلند، روی پایه 1 پایه بلند. 4 پایه بلند بافتم. 2 زنجیره میزنم و این الگو رو تا پایان رج
تکرار میکنم. 2 پایه رها روی پایه بعد، 1 پایه بلند در فضا، 2 پایه بلند میبافم روی اولین پایه، 1 پایه بلند، 2 زنجیره، 2 پایه رها و به همین صورت این الگو رو ادامه میدم. ببینید این شکل بافت الگو هست. خب به این صورت تکرارش میکنم تا قسمت آخر برسم. خب به این صورت من این الگو رو تکرار کردم تا به آخر رج که رسیدم. ببینید توی آخر رج 2 تا زنجیره که بافتم، 2 پایه رو رها میکنم، میام روی زنجیره دوم 1 پایه بلند میبافم. به این ترتیب اینجا آخر رج یک فضا بافتم. خب حالا ادامه میدم. باز حالا اینجا 2 تا پایه بلند، 2 زنجیر میبافم، کار رو میچرخونم توی فضا، 2 پایه بلند میبافم روی اولین پایه، 1 پایه بلند، 2 زنجیره، 2 تا پایه رها میشه روی پایه بعد، 1 پایه بلند میبافم در فضا، 2 پایه بلند روی اولین پایه، 1 پایه بلند، 2 زنجیره، 2 پایه رها. الگو تکرار هست دوستان. 1 پایه بلند در فضا، 2 تا پایه بلند روی پایه، 1 پایه بلند و به همین روش دوباره این الگو رو به این صورت ببینید تکرارش میکنم تا به آخر رج برسم. به این صورت این قسمت رو که بافتم، باز به آخرش که رسیدم 2 تا پایه رها میشه روی پایه آخر، 1 پایه بلند در فضا، فضای 4 زنجیره‌ای، 2 پایه بلند میبافم و میخوام دیگه اینجا زنجیره نمیزنم، میام روی زنجیره سوم 1 پایه بلند میبافم، طوری که همون 4 تا پایه بلند رو اینجا داشته باشم. حالا برای رج بعد اینجا گفتیم 4 تا زنجیره میزنیم. نکته کار همینه، این سمت 4 تاست، این سمت 2 تا زنجیره. کار رو میچرخونیم، الگو رو به همین صورت تکرار میکنیم. 2 تا پایه رها میشه، میام توی پایه بعد، 1 پایه بلند در فضا، 2 پایه بلند میبافم روی پایه، 1 پایه بلند، 2 زنجیره میزنم، 2 پایه رها روی پایه، 1 پایه بلند در فضا، 2 پایه بلند، ادامه میدم روی اولین پایه، 1 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم، 2 پایه رها روی پایه بعد، 1 پایه بلند و به همین روش. خب این الگو رو باید تکرارش کنیم. ببینید دوستان اینجا الان من به این صورت هم میشماریم که چند تا رج بافتیم. 1 از رج 19 به بعد که موتیف قو تموم شده، از این به بعدش 1 2 3 4. من الان 4 رج بافتم. اندازه رانرتون بستگی به خودتون داره. شما در نظر داشته باشید فقط به اندازه این موتیف قو انتهای رانر یه اندازه اینو اونجا دارید. بقیه بافت رو به همین روش این 2 رج رو تکرار میکنید تا اون اندازه‌ای که میخواید قد رانرتون بشه. ولی باید تعداد رجتون عدد فرد باشه. مثلا میتونید 31 رج ببافید، 41 رج ببافید. ببینید چه اندازه‌ای برای رانرتون مد نظرتونه، اون اندازه ببافید و بعد بیایم که موتیف قو رو دوباره اینجا ما تکرارش میکنیم. پس فقط عدد تعداد رج هایی که میبافیم باید عددی فرد باشه. من اون رو میبافم و برمیگردم. خب دوستان من اومدم از ابتدای شروع این الگوی جدید که بهتون گفتم. ببینید همونطور که گفتم از این قسمت شروع میشه. این 19 رج رو که بافتیم به اون کار نداریم. از این به بعد برای شمارش هم که گفتم به چه شکل میشمارید، 1 2 3 4 5 6 اینجوری یکی در میون میشمارید تا به انتهای کار که باید عددی فرد باشه. من اینجا الان 31 رج اومدم بافت زدم کار رو و
حالا بافت رو ادامه میدم. از این به بعد باز 19 رج باید ببافم تا موتیف قو رو کاملش کنم. خب برای شروع بافت، حالا ادامه بافت که میشه موتیف قو، میشه رج اول رو من حساب میکنم اینجا و میام 4 تا زنجیره میزنم. کار رو میچرخونم و برای شروع رج 2 تا پایه رها میشه. روی پایه بعد 1 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره، 1 فضا رها. روی پایه بعد 1 پایه بلند، 2 زنجیره، 2 پایه رها، بعدی 1 پایه بلند، 2 زنجیره، 1 فضا رها. پایه بعد 1 پایه بلند، 2 زنجیره، 2 پایه رها. پایه بعد 1 پایه بلند، 2 زنجیره، 1 فضا رها. به همین ترتیب این الگو رو تکرارش میکنم تا به آخر رج. خب که باید 19 تا فضا به این شکل من داشته باشم. به این صورت من الگو رو ادامه دادم و 19 تا فضای زنجیره‌ای دارم. برای شروع رج بعدی بافت رو ادامه میدم، 4 تا زنجیره میزنم و کار رو دوباره میچرخونم. شروع به بافت میکنم، میام روی پایه، 1 پایه بلند، 2 زنجیره. پایه بعد 1 پایه بلند، 2 زنجیره. الگو رو ادامه میدم. پایه بعد 1 پایه بلند، 2 زنجیره. این رو تکرار میکنم این الگو رو تا 11 تا فضای زنجیره‌ای داشته باشم. خب ببینید به این صورت من 11 تا فضا در واقع دارم و حالا در ادامه بافتم دیگه زنجیره نمیزنم. میام توی فضا، 2 پایه بلند، روی پایه 1 پایه بلند و ادامه میدم. باید در کل 13 تا پایه بلند ببافم. 1 2 3 4 به همین روش 13 تا پایه بلند. 5 6 روی پایه همون الگو هست. 7 8 9 10 11 12 و روی پایه 13 تا پایه بلند بافتم. خب و در ادامه 2 زنجیره میزنم. میام روی پایه بعد 1 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره. اون رو تکرار میکنم تا پایان رج. پایه بعد 1 پایه بلند، 2 زنجیره. روی پایه 1 پایه بلند، 2 زنجیره و روی زنجیره سوم از اون 4 تا یا 1 پایه بلند میبافم و به این ترتیب این آخر رج من 4 تا فضا دارم. این میشه شکل بافتمون. خب برای شروع رج بعدی 4 تا زنجیره میزنم، کار رو میچرخونم. میام روی پایه، 1 پایه بلند، 2 زنجیره. پایه بعد 1 پایه بلند، 2 زنجیره و روی پایه بعد 1 پایه بلند میبافم. 3 تا فضا اینجا باف زدم و در ادامه باید اینجا حالا 19 تا پایه بلند ببافیم که این میشه اولیش. 1 2 3 4 5 به همین ترتیب ادامه میدیم و 19 تا پایه رو کامل میکنیم. به این صورت من 19 تا پایه رو که کامل کردم 2 زنجیره میزنم. روی پایه بعد فضا رها میشه. 1 پایه بلند، 2 زنجیره. پایه بعد 1 پایه بلند، 2 زنجیره. این الگو رو ادامه میدم تا در آخر تا 10 تا فضای زنجیره‌ای بافتم. خب ببینید دوستان به این صورت من 10 تا فضا دارم و در آخر حالا 4 تا
زنجیره میزنم، میام کارم رو میچرخونم. برای شروع رج بعدی میام روی پایه، یک پایه بلند، 2 زنجیره ادامه میدم، یک پایه بلند، 2 زنجیره، پایه بعد یک پایه بلند، 2 زنجیره. این الگو رو ادامه میدم تا 9 تا فضای زنجیره‌ای بافته باشم. به این صورت 9 تا فضا رو که کامل کردم، حالا بافت رو ادامه میدم، 2 زنجیره میزنم و در کل باید 7 تا پایه بلند ببافم که این میشه. عذر میخوام، اینجا دیگه زنجیره نمیزنم. این پایه رو که بافتم باید 7 تا پایه بلند بزنم که این میشه اولیش. یک در فضا 2 تا، 2 3 4 5 6 و 7 پایه بلند به این صورت بافتم و در ادامه 2 زنجیره میزنم، 2 تا پایه رها میشه روی پایه بعد، یک پایه بلند. من اینجا یک فضا می بافم و ادامه میدم بافت پایه بلندها رو از همین پایه شروع میکنم، 13 تا پایه بلند می بافم. 1 2 3 به این صورت. خب 13 تا رو کامل میکنم. خب به این صورت 13 تا پایه که کامل شد، 2 تا زنجیره میزنم و روی پایه بعد یک پایه بلند، 2 زنجیره، روی پایه بعد یک پایه بلند، 2 زنجیره و روی زنجیره سوم از اون 4 تا زنجیره یک پایه بلند می‌بافم. به این صورت 3 تا فضا هم اینجا دارم و میام 4 تا زنجیره میزنم. به این صورت کار رو میچرخونم. برای شروع رج بعدی میام روی پایه، یک پایه بلند، 2 زنجیره، روی پایه بعد هم یک پایه بلند، یعنی اینجا 2 تا فضا ایجاد شده برام. خب و بافت رو ادامه میدم. در کل میام 7 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 6 و 7. 7 تا پایه بلند که بافتم، 2 زنجیره میزنم، 2 تا پایه رها میشه روی پایه بعد یک پایه بلند میبافم، یعنی من اینجا یه دونه فضا بافتم و ادامه میدم 7 تا پایه بلند که این میشه اولیش. پس 1 2 3 4 5 6 و 7. 2 زنجیره میزنم، میام روی پایه بعد یک پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم، 2 پایه رها میشه، پایه بعد یک پایه بلند، یعنی اینجا من 2 تا فضای زنجیره دارم و 7 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 6 و 7 به این صورت و در ادامه 2 زنجیره میزنم، میام روی پایه یک پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم. این الگو رو ادامه میدم تا پایان رج. خب پس تا به آخر رج ادامه میدم و در نهایت 8 تا فضای زنجیره‌ای باید داشته باشم. به این صورت این رج رو من کامل کردم و اینجا هم 8 تا فضا رو بافتم و در ادامه 4 تا زنجیره میزنم طبق الگو، کار رو میچرخونم. برای شروع رج بعدی میام روی پایه یک پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم، روی پایه بعد یک پایه بلند، 2 زنجیره. این الگو رو باز ادامه میدم تا 8 تا فضای زنجیره‌ای هم این قسمت داشته باشم.
و در ادامه به این صورت ببینید. حالا میام 7 تا پایه بلند میبافم. این میشه 1 2 3 4 5 6 و 7 تا پایه بلند این قسمت بافتم. 2 زنجیره میزنم، میام روی پایه، 1 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم روی پایه بعد، 1 پایه بلند، 2 زنجیره، 2 پایه رها، پایه بعد 1 پایه بلند. 3 تا فضا اینجا دارم و بافت رو ادامه میدم. 13 تا پایه بلند میبافم از همین پایه. 1 2 3 4 صورت 13 تا پایه بلند رو که اینجا کامل کردم، 2 زنجیره میزنم، میام روی پایه بعد، 1 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم و میام روی زنجیره سوم شروع رج، 1 پایه بلند میبافم و این رج رو هم به اتمام میرسونم و اینجا من 2 تا فضای زنجیره نسبتم. آخر رج هم 2 تا فضا دارم و در ادامه بافت حالا 4 تا زنجیره میزنم، کار رو میچرخونم و ادامه میدم بافت رو. برای شروع رج هفتم روی پایه بعد 1 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم، پایه بعد 1 پایه بلند. اینجا 2 تا فضا من بافتم و در ادامه باید 4 تا پایه بلند ببافم که این اولیش هست. 1 2 3 و 4. 2 زنجیره میزنم، 2 تا پایه رها میشه، پایه بعد 1 پایه بلند، 2 زنجیره، 2 پایه رها، پایه بعد 1 پایه بلند، 2 زنجیره، تکرارش میکنم، 2 پایه رها، پایه بعد 1 پایه بلند، 2 زنجیره روی پایه، 1 پایه بلند، 2 زنجیره روی پایه بعد هم 1 پایه بلند بافتم. به این ترتیب اینجا 5 تا فضا رو من شکل دادم و حالا در ادامه بافتم باید 10 تا پایه بلند ببافم که شروعش همین پایه است. 1 توی فضاها 2 تا طبق الگو، 2 3 4 5 ادامه میدم 10 تا پایه بلند. خب به این صورت 10 تا پایه بلند رو که بافتم، 2 تا زنجیره میزنم، میام روی پایه بعد 1 پایه بلند میبافم، بافت فضاها رو ادامه میدم تا به آخر رج برسم. روی هر پایه 1 پایه بلند به فاصله 1 زنجیره تکرار میکنم و در نهایت من 8 تا فضا باید داشته باشم. به این صورت بافت رو به اتمام رسوندم و این رج رو به این شکل کاملش کردم. اینجا 8 تا فضا دارم و بافت رو ادامه میدم. 4 تا زنجیره میزنم، کار رو دوباره میچرخونم. برای شروع رج هشتم ادامه میدم، میام روی پایه، 1 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم روی پایه بعد، 1 پایه بلند، 2 زنجیره و این بافت فضاها و پایه ها رو ادامه میدم تا 9 تا فضا داشته باشه. 2 زنجیره، 2 پایه رها، پایه بعد 1 پایه بلند میبافم و به این ترتیب من 9 تا فضا بافت زدم. و حالا در ادامه باید 7 تا پایه بلند ببافم. 1 2 3 4 5 6 و 7 به این صورت و در ادامه 2 زنجیره میزنم، میام روی پایه بعد 1 پایه بلند،
2 زنجیره، پایه بعد، 1 پایه بلند، 2 زنجیره. ادامه میدم تا 6 تا فضا داشته باشم. خب ببینید من 5 تا فضا بافتم، 2 زنجیره میزنم، 2 تا پایه رها میشه، روی پایه بعد 1 پایه بلند میبافم و به این ترتیب 6 تا فضا رو اینجا کاملش کردم و حالا 4 تا پایه بلند، 1 در فضا 2 تا، 2 3 روی پایه 4 تا، 2 زنجیره میزنم، میام روی زنجیره سوم 1 پایه بلند میبافم و به این ترتیب 1 فضا هم آخر رج من تشکیل میدم به این صورت. و برای شروع رج بعدی 4 تا زنجیره میزنیم، کار رو میچرخونیم. الان دیگه باید رج نهم رو ببافیم. پس میام روی پایه 1 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم، 2 پایه رها میشه، روی پایه بعد 1 پایه بلند، 2 زنجیره، روی پایه 1 پایه بلند میبافم. اون رو تکرارش میکنم. ببینید 3 تا فضا بافتم. اون رو ادامه میدم تا 7 تا فضا داشته باشم. خب به این صورت من 7 تا فضا رو که کامل کردم، در ادامه حالا باید 7 تا پایه بلند ببافم. 1 2 3 4 5 6 و 7. 2 زنجیره میزنم و ادامه میدم. 2 تا پایه رها میشه، پایه بعد 1 پایه بلند، 2 زنجیره، روی پایه 1 پایه بلند، 2 زنجیره. خب به همین صورت اون رو ادامه میدم تا به آخر رج برسم. باید 10 تا فضا داشته باشم. خب به این ترتیب دوستان من بافت رو به این رج رو به پایان رسوندم. همونطور که گفتم 10 تا فضا آخر بافت دارم و در ادامه 4 تا زنجیره میزنم، کارم رو میچرخونم و ادامه میدم بافت رو. برای شروع رج دهم میام روی پایه 1 پایه بلند میبافم. اینجا 1 فضا دارم. حالا 4 تا پایه بلند، 1 2 3 و 4. 2 زنجیره میزنم، روی پایه 1 پایه بلند، 2 زنجیره، روی پایه 1 پایه بلند، 2 زنجیره، روی پایه بعد هم 1 پایه بلند. به این ترتیب 3 تا فضا اینجا دارم. ادامه میدم. باید 13 تا پایه ببافم. 1 2 3 4. به همین ترتیب بافت رو ادامه میدم تا 13 تا پایه بلند داشته باشم. خب به این صورت 13 تا پایه بلند رو که کامل بافتم، 2 زنجیره میزنم، 1 فضا رها میشه، میام روی پایه بعد 1 پایه بلند میبافم. به این ترتیب 1 فضا اینجا دارم و 10 تا پایه بلند. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. به این صورت و ادامه میدم. 2 تا زنجیره میزنم و میام روی پایه بعد 1 پایه بلند، 2 زنجیره، پایه بعد 1 پایه بلند، 2 زنجیره. اون رو ادامه میدم. خب ادامه میدم تا به آخر رج. باید 6 تا فضای زنجیره‌ای داشته باشه. به این صورت و 4 تا زنجیره میزنم، باز کار رو میچرخونم. ادامه میدم. برای شروع رج 11 میام روی پایه
یک پایه بلند، 2 زنجیره، پایه بعد، یک پایه بلند، 2 زنجیره. اون رو ادامه میدم تا 5 تا فضای زنجیره‌ای داشته باشم. خب به این صورت 5 تا فضای زنجیره‌ای رو کامل کردم. حالا در ادامه باف باید 10 تا پایه بلند ببافم. 1 2 3 روی پایه ها ادامه میدم. 4 اون رو ادامه میدم تا 10 تا پایه بلند اینجا داشته باشم. به این ترتیب 10 تا پایه بلند رو که کامل بافتم 2 تا زنجیره میزنم و در ادامه 2 پایه رها میشه. پایه بعد یک پایه بلند میبافم. اینجا یک فضا ایجاد میکنم و ادامه میدم. 1 2 3 4 به همین ترتیب پایه بلندها رو ادامه میدم تا 22 تا پایه بلند بافته باشم. در فضا 17 18 روی پایه 19 در فضا 20 21 و روی پایه 22 پایه بلند به این صورت بافتم. ادامه میدم. 2 زنجیره میزنم روی پایه، یک پایه بلند میبافم. اینجا یک فضا دارم و 4 تا پایه بلند. 1 2 3 و 4. 2 زنجیره میزنم میام روی زنجیره سوم، یک پایه بلند میبافم و به این صورت رج رو به پایان میرسونم. ببینید دوستان، ابتدای رج 5 تا فضا داشتم، یک فضا اینجا، یک فضا و یک فضا هم آخر بافتمون دارم و ادامه میدم. 4 تا زنجیره میزنم، کار رو میچرخونم برای شروع رج 12. میام روی پایه، یک پایه بلند میبافم. اینجا یک فضا دارم و 13 تا پایه بلند رو کامل میکنم. 1 2 3 4 5 6 به همین ترتیب ادامه میدم تا 13 تا کامل بشه. به این صورت 13 تا پایه که کامل شد، حالا 2 تا زنجیره میزنم و 2 پایه رها میشه. میام روی پایه بعد، یک پایه بلند میبافم. اینجا یک فضا دارم و ادامه میدم بافت پایه بلند ها رو. 1 2 3 به همین ترتیب بافت پایه بلند ها رو ادامه میدم تا 16 تا پایه بلند داشته باشم. خب به این صورت 16 تا پایه بلند رو بافتم. دقت کنید توی فضاها هم پایه بلند بافته شده و در ادامه 2 زنجیره میزنم. 2 تا پایه رها میشه. میام روی پایه بعد یک پایه بلند میبافم. اینجا یک فضا دارم و ادامه میدم بافت پایه بلند ها رو. 1 2 3 4 عذر میخوام 3 4 5 6 7 در فضا 8 همونجا 9 و روی پایه 10. به این صورت اینجا 10 تا پایه بلند رو بافتم. خب و ادامه میدم. 2 زنجیره میزنم. میام روی پایه، یک پایه بلند، 2 زنجیره، پایه بعد، یک پایه بلند، 2 زنجیره. الگو رو تکرار میکنم تا در نهایت این قسمت من 4 تا پایه 4 تا فضا داشته باشم. آخر رج هم بست روی زنجیره سوم. خب به این صورت این رج رو هم به پایان رسوندیم. این شکل بافتمون هست. یک فضا، یک فضا، یک فضا و آخر 4 تا فضا دارم. ادامه میدم. 4 تا زنجیره میزنم.
باز کار رو میچرخونم. برای شروع رج 13 میام روی پایه، یک پایه بلند، 2 زنجیره، پایه بعد یک پایه بلند، 2 زنجیره، روی پایه بعد هم یک پایه بلند. به این ترتیب 3 تا فضا دارم اینجا. ادامه میدم بافت پایه بلندها رو 1 2 3 4 ادامه میدم تا 10 تا پایه بلند داشته باشم. خب به این صورت 10 تا پایه رو که کامل کردم 2 زنجیره میزنم. این 2 تا پایه رو رها میکنم، میام روی پایه بعد یک پایه بلند. اینجا باید یک فضا داشته باشم و در ادامه شروع به بافت پایه بلند ها میکنم. 1 2 باز میخوام 2 3 4 همینطور ادامه میدم بافت پایه بلند هام رو تا 13 تا پایه بلند بافته باشم. به این صورت 13 تا پایه بلند همینجا بافتم و در ادامه 2 زنجیره میزنم. 2 تا پایه رها میشه، روی پایه بعد یک پایه بلند میبافم. 2 زنجیره میزنم، 2 پایه رها میشه، پایه بعد یک پایه بلند. به این ترتیب اینجا 2 تا فضا بافتم و ادامه میدم یک پایه بلند ها رو 2 3 4 5 6 و 7 تا پایه بلند اینجا که بافتم 2 زنجیره میزنم و 2 تا پایه رها میشه، میام روی پایه بعد یک پایه بلند. اینجا یک فضا دارم. بافت پایه بلند ها رو ادامه میدم. 1 2 3 4 5 6 و 7 پایه بلند. 2 زنجیره میزنم، میام روی زنجیره سوم هم یک پایه بلند میبافم و آخر رج یک فضا درست کردم. ببینید دوستان به این صورت یک فضا، یک فضا، 2 فضا، یک فضا و ابتدای باف که 3 فضا داشتیم. خب به این صورت رج 13 رو به پایان رسوندیم. در ادامه 4 تا زنجیره طبق الگو میزنیم و کار رو میچرخونیم. برای شروع رج 14 میام روی پایه، یک پایه بلند میبافم. اینجا یک فضا دارم و ادامه میدم 10 تا پایه بلند. 1 2 3 4 5 6 7 در فضا 8 9 و 10 تا پایه بلند این قسمت بافت زدم به این صورت. خب و در ادامه بافت 2 زنجیره میزنم، 2 تا پایه رها میشه، روی پایه بعد یک پایه بلند. اینجا هم یک فضا من دارم و ادامه میدم 10 تا پایه بلند از روی همین پایه. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10 پایه بلند اینجا بافتم. ادامه میدم 2 تا زنجیره میزنم، 2 پایه رها، پایه بعد یک پایه بلند، 2 زنجیره، 2 پایه رها، پایه بعد هم یک پایه بلند. به این ترتیب 2 تا فضا اینجا دارم و حالا از روی اولین پایه که بافتم شروع میکنم. 1 2 3 بافت پایه بلند ها رو
ادامه میدم تا این قسمت هم 2 تا بافته میشه تا 19 تا پایه بلند داشته باشم. خب به این صورت 19 تا رو که کامل بافتم 2 زنجیره میزنم روی پایه، 1 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم روی پایه بعد، 1 پایه بلند، 2 زنجیره و روی پایه سوم هم 1 پایه بلند میبافم، رج رو به پایان میرسونم و 3 تا فضا اینجا بافتم. حالا 4 تا زنجیره باز هم کار رو میچرخونم. برای شروع رج 15 میام روی پایه، 1 پایه بلند میبافم، اینجا 1 فضا ادامه میدم، 2 تا زنجیره روی پایه بعد هم 1 پایه بلند، 2 زنجیره روی پایه، 1 پایه بلند، 3 تا فضا اینجا دارم و از همین پایه شروع میکنم 13 تا پایه بلند رو میبافم. به همین ترتیب اون رو ادامه میدم 13 تا پایه بلند. به این صورت و در ادامه 2 زنجیره میزنم، 2 تا پایه رها میشه، روی پایه بعد 1 پایه بلند. اینجا من 1 فضا دارم و ادامه میدم بافت پایه بلند ها، 1 2 3. به همین ترتیب بافت پایه بلند ها رو ادامه میدیم، توی هر فضا 2 تا میبافیم و در نهایت 16 تا پایه بلند بافت میزنیم. به این ترتیب 16 تا پایه بلند رو که کامل بافتم 2 زنجیره میزنم، 2 تا پایه رها میشه، روی پایه بعد 1 پایه بلند، اینجا 1 فضا دارم و 13 تا پایه بلند میبافم، 1 2 3 4. به همین ترتیب 13 تا رو کامل میکنم. خب به این صورت 13 تا پایه بلند هم اینجا کامل شده. 2 زنجیره میزنم، میام روی زنجیره سوم شروع رج، 1 پایه بلند میبافم و در آخر رج 1 فضا درست میکنم. به این صورت خب ابتدا 3 تا فضا داریم، 1 فضا 1 فضا 1 فضا. ادامه میدم 4 تا زنجیره میزنم، کار رو میچرخونم. برای شروع رج 16 میام روی پایه، 1 پایه بلند، 2 زنجیره، 2 پایه رها، روی پایه بعد 1 پایه بلند، 2 تا فضا اینجا بافتم و ادامه میدم بافت پایه بلند ها رو 1 2 3. به همین ترتیب 13 تا پایه بلند کامل میکنم. خب به این صورت 13 تا پایه بلند رو که کامل کردم 2 تا زنجیره میزنم، 2 پایه رها، پایه بعد 1 پایه بلند، 2 زنجیره، 2 پایه رها، پایه بعد 1 پایه بلند، 2 زنجیره، تکرارش میکنم، 2 پایه رها بعدی 1 پایه بلند، 2 زنجیره، 2 پایه رها بعدی 1 پایه بلند، 2 زنجیره، 2 پایه رها، پایه بعد 1 پایه بلند. به این صورت اینجا 5 تا فضای زنجیره‌ای بافتم. خب دارم یعنی و ادامه میدم. حالا 16 تا پایه بلند، 1 2 3 4. اون رو کامل میکنم 16 تا پایه بلند. خب به این صورت 16 تا پایه بلند رو هم که بافتیم در ادامه 2 تا زنجیره میزنم و میام روی پایه، 1 پایه بلند، 2 زنجیره، روی پایه بعد 1 پایه بلند، 2 زنجیره و روی زنجیره سوم شروع رج هم 1 پایه بلند. به این ترتیب اینجا من 3 تا فضای زنجیره‌ای رو بافتم و رج 16 رو به پایان رسوندم و 4 تا زنجیره میزنم، کار رو میچرخونم. دیگه خود بلند شده جا به جا کردنش سخت میشه. خب ادامه میدم روی پایه،
یک پای بلند، 2 زنجیره. پایه بعد یک پای بلند، 2 زنجیره. روی پایه بعد یک پایه بلند، 2 زنجیره. 2 پایه رها. پایه بعد یک پای بلند. اینجا 4 تا فضای زنجیره‌ای دارم و حالا ادامه میدم 19 تا پایه بلند از همین پایه. 1 2 3 به همین ترتیب 19 تا پایه بلند میبافیم که توی فضاها هم رسیدیم. طبق الگو 2 تا پایه بلند تو هر فضا. خب به این صورت 19 تا پایه بلند رو هم کامل بافتم. در ادامه 2 زنجیره میزنم و میام روی پایه، یک پایه بلند میبافم، 2 زنجیره. پایه بعد یک پایه بلند. اینجا 2 تا فضا دارم. ادامه میدم 13 تا پایه بلند. 1 2 3 4 به همین ترتیب 13 تا پایه رو کامل میکنم. خب به این صورت بعد از اینکه این 13 تا رو کامل کردم در ادامه 2 زنجیره میزنم، 2 تا پایه رها میشه. روی پایه بعد یک پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم. روی پایه بعد یک پایه بلند، 2 زنجیره و میام روی زنجیره سوم شروع رج هم یک پایه بلند میبافم و به این ترتیب اینجا 3 تا فضا دارم. 4 تا زنجیره میزنم، کار رو میچرخونم و بافت رو ادامه میدم برای شروع رج 18 هم. میام روی پایه، یک پایه بلند میبافم، 2 زنجیره. پایه بعد یک پایه بلند، 2 زنجیره. پایه بعد یک پایه بلند. ادامه میدم 2 زنجیره، 2 پایه رها. پایه بعد یک پایه بلند میبافم، 2 زنجیره. 2 پایه رها. پایه بعد هم یک پایه بلند. به این ترتیب اینجا من 5 تا فضا بافت زدم. خب حالا ادامه میدم. از همین پایه شروع به بافت پایه بلند هست. 1 2 3 پایه بلند ها رو ادامه میدیم و بافت میزنیم. 28 تا پایه بلند میبافیم. خب به این صورت 28 تا پایه بلند رو که کامل بافتم 2 زنجیره میزنم. 2 تا پایه رها میشه. روی پایه بعد که آخرین پایه بلند این قسمت هست یک پایه بلند میبافم و 2 زنجیره میزنم. روی پایه بعد یک پایه بلند، 2 زنجیره. پایه بعد یک پایه بلند، 2 زنجیره. ادامه میدم. پایه بعد هم یک پایه بلند میبافم و 2 زنجیره میزنم و میام روی زنجیره سوم شروع رج یک پایه بلند میبافم و به این ترتیب اینجا 5 تا فضا دارم. برای رج پایانی 4 زنجیره کار رو میچرخونیم و میام روی پایه یک پایه بلند میبافم، 2 زنجیره. روی پایه بعد یک پایه بلند، 2 زنجیره. پایه بعد یک پایه بلند، 2 زنجیره. اون رو ادامه میدم. یک پایه بلند، 2 زنجیره. روی پایه یک پایه بلند، 2 زنجیره. 2 پایه رها. پایه بعد یک پایه بلند و به همین ترتیب. خب 2 تا پایه رها میشه. روی هر پایه یک پایه بلند میبافیم. تکرار میکنیم تا به آخر رج برسیم. 19 تا فضای زنجیره‌ای بافتیم. خب دوستان بعد از اینکه ما بافتمون تموم شد، بافت خود رانر تموم شده، حالا میخوایم حاشیه طولی کارمون رو ببافیم و یکی دو رج اون رو ببافیم و بعد بیایم که بالا و پایین رانر رو به شکل مثلثی شکل بدیم و اون رو کامل کنیم. خب الان من برای ادامه بافت از سمت طول کارم میخوام بیام پایین و حاشیه بافت رو ببافم. خب
اینجا 2 تا زنجیره میزنم، میام توی همین فضا 2 تا پایه بلند میبافم که روی هم بشه 3 تا پایه بلند. 2 زنجیره میزنم. این گوشه بافت هست. یک فضا رها میشه، میام توی فضای بعدی 3 پایه بلند میبافم. 2 زنجیره فاصله میدم و یک فضا رها. در فضای بعدی فقط تو فضاها میبافیم، فعلا روی پایه بلندها چیزی نمیبافیم. 3 پایه بلند، 2 زنجیره، یک فضا رها. در فضای بعد 3 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم. خب این الگو رو تکرار میکنم. یک فضا رها، فضای بعدی 3 پایه بلند، 2 زنجیره، یک فضا رها. تکرارش میکنم تا برسم این قسمت که این پایه بلند ها رو دارم. خب به این صورت ببینید من این قسمت رو که بافتم، حالا میرسم این جایی که این پایه بلند دارم. حالا به جای اینکه یک فضا رها میکردم، میام این دسته پایه بلند ها رو رها میکنم، توی فضای بعدی 3 پایه بلند میبافم. نکتهش فقط همینه و اون رو ادامه میدم. 2 زنجیره میزنم، یک دسته رها میشه، میام در فضای زنجیره بعد، در واقع تو فضای بعدی 3 تا پایه بلند میبافم و این الگو رو به همین صورت ادامه میدم. 2 زنجیره میزنم، یک دسته رها، فضای بعد 3 پایه بلند، اون رو ادامه میدم تا برسم به گوشه پایین کارم، به این قسمت گوشه. خب به این صورت من بافت رو به انتها رسوندم، اومدم توی گوشه بافتم، پایین بافت توی گوشه 3 تا پایه بلند اینجا بافتم، 2 زنجیره میزنم، توی همین فضا 3 پایه بلند دیگه تکرار میکنم. همونطور که گفتم این گوشه بافت من هست. 2 و 3. خب به این صورت این شد شکل گوشه بافتمون. حالا در ادامه 2 زنجیره میزنم، میخوام طول کارمون سمت دیگر رو ببافم. خب یک فضا رها میشه، میام در فضای بعدی 3 تا پایه بلند بافت میزنم. الگو دیگه تکرار هست، درست مثل روبروی بافتمون. خب 2 زنجیره میزنم، یک فضا رها میشه، در فضای بعدی تکرار میکنم 3 تا پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم، یک فضا رها، در فضای بعدی الگو تکرار 3 پایه بلند یک جا میبافم، 2 زنجیره میزنم و به همین روش خب الگو رو ادامه میدم. یک فضا رها، بعدی 3 پایه بلند، 2 زنجیره، یک فضا رها، به همین ترتیب. به این قسمت ها هم رسیدم که به همون صورت هستش، به همون صورتی که درست این سمت رو بافتم این سمت رو هم کامل میکنم تا برسم به گوشه بافتم. به گوشه بافت که رسیدم 3 تا پایه بلند بافتم، 2 زنجیره و توی همون فضا 3 پایه بلند دیگر رو تکرار میکنم. حالا میخوایم عرض بافتمون رو، این قسمت کوچیکترش رو ببافیم، درست مثل چیزی که اون سمت رو بافتیم اینجا هم تکرار میکنیم. بدون اینکه زنجیره بزنم روی پایه یک پایه بلند میبافم. باز هم همون 4 تا رو اینجا داریم. 2 زنجیره میزنم، یک فضا رها میشه، روی پایه یک پایه بلند میبافم و در فضا 2 پایه بلند، روی پایه یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک فضا رها، روی پایه یک پایه بلند، در فضا 2 پایه بلند میبافم. ادامه میدم، روی پایه یک پایه بلند. ببینید به این صورت این الگو رو ادامه میدیم. یک فضا رها میشه، روی پایه بعد یک پایه بلند میبافم و در فضا هم 2 پایه بلند میبافم، روی پایه یک پایه بلند. ادامه میدم، یک فضا رها میشه، روی پایه یک پایه بلند، در فضا 2 پایه
بلند روی پایه، یک پایه بلند، 2 زنجیره و به همین ترتیب این الگو رو ادامه میدم به این صورت. خب ادامه میدیم تا برسیم به این قسمت گوشه بافتمون، ابتدای رج حاشیه. خب به این صورت ادامه دادم الگو رو. به گوشه که رسیدم روی پایه آخر یک پایه بلند بافتم، میام توی فضای زنجیره‌ای در آخر رج. حالا به همون فضای اول که گوشه بافت بود و پایه بافته بودیم، میام اینجا 3 پایه بلند هم توی این فضا میبافم، فضای گوشه هست. خب این 4 تایی هم اینجا شکل گرفته. در ادامه 2 زنجیره میزنم. حالا میام روی همین پایه بلند سومی که اینجا بافتم، میام رو همین پایه 2 تا پایه بلند میبافم، 1 و 2 و در ادامه روی زنجیره سوم میام 1 پایه بست میزنم. خب این شد این قسمت گوشه بافتمون و در ادامه 2 زنجیره میزنم روی همین پایه، 2 تا پایه بلند میبافم به این صورت و این 2 تا پایه رو رها میکنم، میام توی فضای بعدی 1 پایه کوتاه میبافم، 2 زنجیره میزنم، بافت حاشیه هست، همینجا 2 پایه بلند میبافم به این صورت و ادامه میدم بدون زنجیره تو فضای بعدی 1 پایه کوتاه، 2 زنجیره، همینجا 2 پایه بلند میبافم، توی فضای بعدی 1 پایه کوتاه، 2 زنجیره، همینجا 2 پایه بلند رو تکرار میکنم. فضای بعد 1 پایه کوتاه، 2 زنجیره، همینجا 2 پایه بلند و به همین ترتیب ادامه میدم. فضای بعد 1 کوتاه، 2 زنجیره، 2 پایه بلند تکرار میکنم. خب این الان بافت حاشیه کارمون هست. این الگو رو ادامه میدم، این شکل حاشیه بافت رو ادامه میدم تا برسم به گوشه بافتم. پس این الگو رو کامل میکنم. خب الگو رو ادامه دادم، به آخر رج که رسیدم توی فضای زنجیره گوشه هم میام ابتدا 1 پایه کوتاه میبافم و 2 زنجیره میزنم، همینجا 2 تا پایه بلند میبافم به این صورت. حالا پایه بعدی رو رها میکنم، میام روی پایه بعدش، یعنی روی پایه دوم 1 پایه کوتاه میبافم، روی 2 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بست میزنم، 2 زنجیره، میام در فضا 2 پایه بلند میبافم، روی پایه 1 پایه بلند، 2 زنجیره میزنم. ببینید این قسمت بافتمون دیگه، چون ما میخوایم این شکل کارمون به صورت مثلث در بیاد، پس باید کمش کنیم به این صورت. این همون 4 تاییامون هست و حالا ادامه میدم 3 پایه رها، روی پایه بعدی 1 پایه بلند، در فضا 2 پایه بلند، روی پایه 1 پایه بلند، 2 زنجیره میزنم، 3 پایه رها، روی 2 پایه رها، روی پایه بعد 1 پایه بلند، در فضا 2 پایه بلند، روی اولین پایه هم 1 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم و الگو رو به همین صورت من میام تکرارش میکنم تا برسم به آخرین فضایی که اینجا دارم. گوشه که رسیدم ابتدا روی پایش 1 پایه بلند میبافم، در فضا 2 تا پایه بلند میبافم
و روی اولین پایه هم یک پایه بلند می بافم. ببینید این الان شکل بافتمون شد. حالا اینجا میام کار رو میچرخونم. این نخ میاد پشت باف قرار بگیره به این صورت، چون نخم دولام هست. خب به این صورت میام روی پایه بعد یک پایه بست، پایه بعدی هم یک پایه بست میزنم، 3 تا پایه بست زدم. خب و حالا اینجا 2 زنجیره میزنم در فضا، 2 پایه بلند میبافم به این صورت و روی اولین پایه یک پایه بلند، 2 زنجیره میزنم، میام روی اولین پایه میخوام 2 تا پایه رها شد، روی پایه سوم یک پایه بلند در فضا، 2 پایه بلند، روی اولین پایه هم یک پایه بلند، 2 زنجیره. این الگو رو 7 مرتبه تکرار میکنیم. یک پایه بلند در فضا، 2 پایه بلند، روی پایه هم یک پایه بلند، 2 زنجیره میزنم. ببینید این گوشه کارمون هست که گفتم جمع میشه و اون رو ادامه میدم تا به آخرین فضای این قسمت. در واقع 7 مرتبه این الگو تکرار میشه. خب به این صورت من رج رو به انتها رسوندم. توی فضای آخر باز هم به همون صورت بافتم که همون 4 تا پایه بلند رو اینجا داشته باشم. باز هم این کارمون رو میچرخونیم و این الگو رو دیگه تکرار میکنیم انقدر که تا پایه هامون تموم شه. به این صورت که میام روی پایه بعد یک پایه بست، بعدی یک پایه بست، بعدی یک پایه بست، 3 تا پایه بست زدم، 2 زنجیره میزنم درون فضا، 2 پایه بلند میبافم روی پایه، یک پایه بلند، 2 زنجیره، 2 پایه رها، روی پایه بعد یک پایه بلند در فضا، 2 پایه بلند، روی پایه یک پایه بلند و به همین ترتیب این الگو رو ادامه میدیم. ببینید شروع بافت به همین صورتی هست که دیدید. به همین ترتیب این الگو رو ادامه میدیم. آخرین فضا اینجا هست که بافته میشه. اون 4 تا پایه بلند رو کار رو باز میچرخونیم، اون رو ادامه میدیم تا بافتمون در بالای بافتمون فقط یک فضا برای ما باقی مونده باشه. اون رو کامل میکنم. خب به این صورت ببینید دوستان، من این قسمت گوشه بافت رو به این صورت همینطور که میبینید به پایان رسوندم. حالا در ادامه الان میخوایم بشماریم تعداد رجمون رو از این پایه بلندهایی که بافتیم. 4 تایا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و حالا رج دهم رو با هم میبافیم. باز کار رو میچرخونیم به پشت، این نخ میفته پشت کار و ادامه میدیم بافت رو به همون صورتی که بافت میزدیم. میایم 3 تا پایه بست میزنیم، 2 طبق الگویی که بافت میزدیم و 3. اینجا 2 تا زنجیره میزنم، میام در فضای زنجیره‌ای 2 تا پایه بلند میبافم و روی اولین پایه بلند هم یک پایه بلند اینجا بافت میزنم و به این صورت اینجا بافت رو دیگه به پایان میرسونم. حالا میام نخ رو کاتش میکنم به این صورت. خب نخ رو کات میکنم، میچرخونم پشت بافت و تمیزکاری. ببینید روی بافتمون ما نگاه به حاشیه بافت میکنیم. الان ببینید قشنگ مشخصه که این روی بافت هست، اینجا پشت بافت هست. نگاه به حاشیه بافت میکنیم. پس اگه این پشت بافتمون هست، من میام نخهای اضافه رو میارم پشت بافت
و اون رو میچرخونم. برای من چون نخش جوری هست که نخش در میره باید اون رو این قسمت رو بسودونم. اون رو میچرخونیم پشت بافت تا کارمون تمیز بشه. خب حالا برای ادامه بافتمون ما یه قسمت بافت رو اینجا رو حاشیه‌اش رو رفتیم دیگه، ولی این سمت حاشیه مونده. حاشیه این قسمت رو میبافیم میریم پایین و قسمت انتهای کار رو هم به همین صورت بافت میزنیم. خب من نخ رو میام اینجا وصلش میکنم از قسمت گوشه کارم که پای بلندها داریم و فضای زنجیره گوشه. خب میام اینجا نخ رو وصلش میکنم، یک پایه کوتاه اینجا میبافم و 2 زنجیره میزنم. همینجا میام 2 تا پایه بلند بافت میزنم به این صورت و میام پایه ها رها میشه. در فضای زنجیره بعد یک پایه کوتاه، 2 زنجیره، همونجا 2 پایه کوتاه میبافم. پایه ها رها، در فضای بعد یک پایه کوتاه، 2 زنجیره و همونجا 2 تا پایه بلند رو بافت میزنم. این حاشیه بافتمون هست که روبروی این قسمت بافت رو درست به این شکل بافته بودیم. حالا این قسمت رو کامل میکنیم. توی فضای بعدی یک کوتاه، 2 زنجیره و همونجا 2 پایه بلند. فضای بعد یک پایه کوتاه، 2 زنجیره، همونجا 2 پایه بلند. خب این میشه شکل بافتمون. به این صورت این الگو رو ادامه میدیم تا برسیم به قسمت گوشه دیگه بافتمون. خب من بافت رو به اتمام رسوندم. رسیدم به گوشه بافتمون، پایین کار توی گوشه. میام توی فضای زنجیره گوشه یک پایه کوتاه میبافم، 2 زنجیره میزنم، همینجا 2 پایه بلند تکرار میکنم به این صورت و در ادامه یک پایه رها میشه. میام روی پایه بعد یک پایه کوتاه میبافم. روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بست میزنم، 2 زنجیره میزنم، میام در فضای زنجیره‌ای 2 پایه بلند میبافم و روی اولین پایه هم یک پایه بلند میبافم. به این صورت این قسمت گوشه بافتمون هست. اینم 4 تا پایه بلند هامون. ادامه میدم، 2 زنجیره میزنم، 2 پایه رها میشه روی پایه بعد یک پایه بلند، در فضای زنجیره‌ای 2 پایه بلند میبافم، روی پایه یک پایه بلند، 2 زنجیره، 2 پایه رها، روی پایه بعد یک پایه بلند، در فضا 2 پایه بلند، روی پایه یک پایه بلند و به همین ترتیب ببینید این شکل بافتمون هست. خب این الگو رو تکرارش میکنم تا برسم به آخرین فضایی که اینجا دارم. به این صورت من رج رو به پایان رسوندم. توی گوشه آخر بافتم. دیگه به این قسمت کاری نداریم طبق الگویی که بافت میزدیم. خب حالا اینجا کارمون رو میچرخونیم. نخ میفته پشت کار به این صورت و میام روی 3 تا پایه هر کدوم یک پایه بست میزنم. دوستان الگو درست قرینه مقابلش هست که داریم بافت میزنیم. 2 زنجیره میزنم، میام تو فضای زنجیره‌ای 2 پایه بلند میبافم، روی اولین پایه یک پایه بلند، 2 زنجیره و 2 پایه رها، روی پایه سوم یک پایه بلند، در فضا 2 پایه بلند میبافم، روی پایه هم یک پایه بلند، 2 زنجیره میزنم. ببینید این شکل بافت است.
این الگو رو ادامه میدم، تکرارش میکنم تا برسم به آخرین فضا و رفت و برگشتی باید اون رو کامل کنم. میبافم تا این قسمت. خب به این صورت همونطور که میبینید دوستان، من یک رژه دیگه هم به همین شیوه الگو رو تکرار کردم. باز میام کار رو حالا میخوام کار رو میچرخونم و نخ میفته پشت کار. همین الگو رو تکرارش میکنم روی 2 تا پایه بعد، هر کدوم یک پایه بست میزنم، 1 2 3 روی 3 پایه یه بست زدم، 2 زنجیره میزنم، میام توی فضای زنجیره تکرار میکنم، 2 پایه بلند میبافم، روی اولین پایه هم 1 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره، 2 پایه رها، روی پایه سوم 1 پایه بلند، در فضای زنجیره‌ای هم 2 پایه بلند میبافم، روی اولین پایه 1 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم و به همین روش الگو رو ادامه میدم تا بافتم به اتمام برسه. در نهایت از این قسمت همونطور که شمرده بودیم باید 10 رژ رو ببافیم تا کارمون کامل جمع بشه. پس من اون کار رو کاملش میکنم. خب دوستان، این هم از پایان آموزش رانر بسیار زیبا بود که با طرح قو بافته شده بود، یک کار فیله بافی و بسیار زیبا و چشم نواز. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. امیدوارم شما را همچنان در ویدیوهای بعدی هم ببینم. تا یه آموزش دیگه، خدا نگهدارتون.